ابوذر یه ذره بهم بگو چجوری سفر تحقیق شد خودت، یعنی رموز کارت چیه؟ گوشی دستت میگیری میری گوگل میکنی الان یه سفر میخوای بچینی برای کمپر از ایران میخوای تا تایلند رو بری، اینو چجوری تحقیق میکنی؟ قیمت بنزین تو کشورهای مختلفه که وقتی میخوام تو عشق اینیم که الان با کمپر اینا مسافرت بکنیم قیمت بنزین رو دارم. یه برنامه دارم که از ایران بیام هند و بیام پاکستان و هند و بنگلادش، میانمار، تایلند و لاوس و برم به حساب شانگهای. اونجا یه دوستی دارم کمپر رو تحویل کشتی بدم، اون کمپر رو بیاره بندر عباس و من با قطار، چون قطارهای چین خیلی خوبه، من باشون قبلا رفتم، سرعت بالا 300 داره، برم بالای چین و از برگردم تو این منطقه مسلمان نشین غربی چین و از این بالا خودم برگردم ایران. مشکلی هست که الان رد شدن بین پاکستان و هنده، ولی کیلومتر از همینجا تمام با تمام دیتیلش در آوردم تا برسیم به شانگهای 13000 کیلومتر. یه تعویض روغن کلا. خب مشکل اصلی پاکستان و هندش چیه؟ اینا سر کشمیر دعوا دارن و احتمالاً لب مرز اذیتت بکنن. این دوستام که رفته بودن دیوار 24 ساعت بازداشت می‌کردن، ولی در نهایت همه کسایی که ترانزیت میخوان بشن برن هند، بعد از اینکه لب مرز اذیتشون میکنن ولی بالاخره وارد هند میشن، یعنی هیچ کدومشون ریجکت نمیشن، با اینکه مشکل این ماجرا. دور تا دور خونت من دیدم نقشه کاغذی چسبوندی، الان توی اینترنت میشه سرچ کرد مپ بیاد بالا و ببینی. اینا چه کاربردی برات دارن؟ این یه ماجراییه. آیا شما تمام زندگیت تو سفر میگذرونی؟ من حالا شاید مثل اون ضرب المثل باشه که میگن وصف العیش نصف العیشه. من وقتی که یه مسافرت میخوام برم، این نقشه ها دو تا کار مختلف برای من میکنه. اولا که مدت ها رویا پردازی میکنم، رویا پردازی های منو داخل شکل میده، مطالعه های منو جهت میده. و حالا این نقشه بزرگی که مثلا پشت سر من هست، یه نقشه زمین شناسی هست، کلی اطلاعات زیبایی که خودم از توش برداشت میکنم به من میده. مثلا وقتی که من میخوام یه کوهی رو برم، غیر از اینکه ترک و جی پی اس روتینش رو دارم، کل جزئیات این کوههای اطراف اینو، حتی شیارهای مسیرهای آبو میبینم، برای اینکه میگم اگه یه روزی من تمام تجهیزاتمو از دست دادم، آیا این مسیر رودخونه ها منو به جای درستی خواهد برد یا منو گم میکنه. یعنی عموما حتی من به کوهستانایی که میرم میدونم شکاف‌ها و دره‌های این کوهستان در نهایت به کجا ختم میشه، که یه زمانی که هیچ دیوایسی نداشتم و خودم بودم و با یه کوله پشتی یا با یه قمقمه آب بتونم مسیرمو پیدا بکنم. این نقشه ها رویاهای من از سفرهای آینده است و هیچ وقتم فکر نمی کنم ممکنه محقق نشه. مثل همین مسیری که شما گفتین، مسیری که از ایران جاده ادویه رو طی میکنه به هندوستان میرسه و از هندوستان تا شانگهای میره. تمام این مسیر از دید من پارکینگاش مشخصه، کیلومترش بارها محاسبه کردم، هزینه های بنزین تو مسیر رو محاسبه کردم و چسبوندم با اون کاغذهای زرد رنگی که پشت سرمه و اینها انگار من بارها تو این مسیر مسافرت کردم. ابوذر یه ذره بهم بگو چجوری سفر تحقیق شد خودت، یعنی رموز کارت چیه؟ گوشی دستت میگیری میری گوگل میکنی الان یه سفر میخوای بچینی برای کمپر از ایران میخوای تا تایلند رو بری، اینو چجوری تحقیق میکنی؟ خب به نظر من الان که حالا گوگل و در واقع تو فضای توی اینترنت اطلاعات خیلی زیادی هست، یه جایی مثل تریپ ادوایزر که همه میدونن حجم زیادی از اطلاعات رو داره، ولی کاری که خود من انجام میدم غیر از مطالعه این سایت ها، پیدا کردن آدمای لوکال قبل از مسافرته. به طریقای مختلف میتونه اتفاق بیفته. فکر کنید که یه مسیر رو میخواید با اتوبوس برید، مثلا همین چند وقت پیش اتفاق افتاد، این مسیر رو من حدس میزدم که اتوبوس ممنوع باشه، نمیتونیم تورمون رو از اونجا ببریم و هر چی که تلاش میکردم و تحقیق میکردم اطلاعات این مسیر رو پیدا نمیکردم. توی گوگل پیدا کردم یه نفری که یه رستوران داشت و زنگ زدم به رستوران تو اون سرایه که آقا یه اطلاعات جزئی مسیری که در اونجا میتونیم گیر کنیم و از ایشون پرسیدم. اگر شما به آدمای لوکال درستی وصل بشید قبل از سفر و اطلاعات سفرتون رو تکمیل کنید یا گزارش سفرهایی که از قبل اومده توی جاهای مختلف اینترنت با دقت مطالعه بکنید، حجم زیادی از اطلاعات تونستین به دست بیارید. دیگه اون چیزایی که روتینه که مثل سرچ کردن، دیستنس، فاصله تو گوگل مپ، اینها دیگه واقعا نکاتی هست که فکر میکنم همه به طور پایه باید بلد باشن.
ابوذر 4 تا منبع مهم برای تو که اطلاعات ازش استخراج میکنی. مثلا ممکنه یکیش بگی گوگل. اون 4 تا برای تو چیه؟ کتاب، گوگل، آدماست، تلفن. خب باید ببینیم کجا. حالا بذار در یه مثال کوهنوردی بگیم که تو ایران باشه، بعد بریم یه مثال خارج از کشور. چون تو ایران حجم اطلاعات تو اینترنت هم به شدت ضعیفه، هم یه خورده غیر قابل اعتماده. یعنی هر کسی یه درختی مثلا جلوی خونش هست احتمالاً نوشته باشه بزرگترین درخت دنیا. خب این یک کم در مورد اطلاعات اینترنتی یه خورده کار رو تو ایران خراب میکنه. ولی فکر میکنم که بهترین کار تو ایران، کتاب که تقریبا عمدار خارجه، چون تاریخ چاپ کتابا به قدری کهنه میشه، اطلاعاتش منسوخ میشه که بهتر اطلاعات دست اول رو از مسیرها، ارتفاعات، جاهای خوب رو با رفرنس های جدیدتر پیدا کنیم. و وقتی هم میگیم گوگل فقط یک موتور جستجویه. شما ببینید با موتور جستجو چه سایتی رو باز میکنید، نه اینکه حالا هر چی که برای شما آورد بالا بشه خدای شما. این موتور جستجو کلی اطلاعات میده که خود شما تشخیص دادن که اینکه کدوم اطلاعات درسته مهمه. اولین گزینه درست نیست. به طور مثال میتونید سرچ بکنید که مثلا بزرگترین تپه‌های شن دنیا کجاست. ببینید ممکنه تا 10 20می گوگل اطلاعات اشتباه باشه. پس این مسئله مهمه که شما چه سایت رو در گوگل باز میکنید. بهتره تو ایران اطلاعات سفر و کسایی که تو قبلا مسافرت کردن رو پیدا کنیم و به نظر من در دنیا رفرنس های، حالا لونلی پلنت دیگه تقریبا عمدار خارج شده، سایت های مثل تریپ ادوایزر، اینها نظرات واقعی افرادی که تو اون مسیر رفتن و مارک کردن وجود داره. اون اطلاعات خیلی با ارزش، میتونیم اونا رو بخونیم. و اگر بخوایم سفر داخلی داشته باشیم، تجربه خودت چه سایتی رو معرفی میکنه؟ خب سایت متمرکزی وجود نداره و چقدر هم جاش خالیه، ولی که حتی کتاب لونلی پلنت ایران حداقل از سایت های ایران بهتره. یه لونلی پلنتی هست، یه کتابی که پی دی افش هم میتونین پیدا بکنید. ولی فکر کنم بهترین کار اینه که شما اطلاعاتتون رو شهر به شهر تکمیل بکنید. یعنی تو هر شهری که میخواید برید اطلاعات تخصصی همون شهر رو به طور تخصصی پیدا کنید. ولی سایت رفرنس خاصی نمیتونم تو ایران بگم که اطلاعاتش مثلا اونجوری که تریپ ادوایزر در دنیا معتبر تو ایران معتبر باشه. اپلیکیشن های مورد علاقت برای سفر چیا هست؟ اول از همه اینه که چون من مسیرهایی که حالا آفرود هست یا مسیرهایی که آنتن نداریم خیلی علاقه دارم. اینا چند تا نرم افزار هست مثل آلپن کویست یا مپس می برای تو شهر رفتن. بدون اینکه من نقشه ترک یه جایی رو دانلود آفلاین بکنم واقعا میترسم برام اونجا. تعجب میکنم بعضیا چجوری توی بیابون یا توی شهری قدم میزنن در حالی که نقشه آفلاینشو ندارم. فکر میکنم که اگر شما حداقل یک مپس می رو دانلود کرده باشین، چون کار با فولدراش هم خیلی راحت است و دیسکریپشن های خوبی میتونین اونجا بذارید، این کف ماجرا هست. یک نرم افزار آفلاین مثل مپس می با توضیحاتی که شما خودتون تو لوکیشن ها نوشتین که هم میتونید مارک داشته باشین، شماره تلفن و تمام دیسکریپشن. خیلی مهمه که این نرم افزاری که حالا مثلا من اسم بردم میتونه پوینت شما رو به صورت اس هم حتی برای کسی بفرسته، نیاز به اینترنت نداره. حتما باید برید سراغ نرم افزاری که آفلاین کار میکنه تو ایران. مدل سفر مورد علاقت چیه؟ منظورم وسیله یا روش سفر. خب این سوال جذابی پرسیدین، چون خیلی به من میگن من مثلا دوست داریم مسافرت لاکچری کنیم، ولی من شاید ناچار بشم یک مسیر طولانی رو برای اینکه مثلا ویزام اکسپایر نشه رو با هواپیما برم. ولی شاید قشنگترین خاطرات من در سفرهام مسافرتایی بوده که همونجوری که آدم محلی سفر میکردن، یعنی با اتوبوس یا با قطار بوده. شاید یه مسیر رو مثلا داخل هندوستان که مثلا از شهر مثل گوا تا مومبای میره که با قطار میشه بری رو با هیچ هواپیمایی در هند مقایسه نکنم. بگم مسافرت‌هایی رو انجام بدین که با مردم محلی در
ارتباط باشید. یا حتی تو قطار تصور این که من یه تخت داشته باشم و بخوابم، یا اینکه قطار پر از صندلی باشه و بتونم همه رو ببینم، قطعا اون رو انتخاب میکنم، با اینکه سخت‌تره، با اینکه خسته میشی، ولی چون کلی دوست جدید پیدا میکنی. خرج سفراتو چجوری تامین میکنی؟ خب این مقوله در آوردن هزینه‌های سفر که مقوله‌ای که جذاب واسه همه کسایی که تو صنعت گردشگری کار میکنن و خب قطعا راهنمای تور شدن یکی از گزینه‌هاشه. اون چیزی که خیلی من خودم بهش علاقه دارم چون یه آدم درونگرایی هم هستم، عکاسی و نوشتنه. و خب خوشبختانه من چون راحت می نویسم و خیلی کلمات قلمبه سلمبه استفاده نمی کنم، ترکیبش با عکس ها همیشه جواب داده. این همیشه یه مخاطبی بوده که بخواد این عکس رو با نوشته داشته باشه و این هم روش جذابیه، هرچند که پولش خیلی کمه. مثلا من هیچ وقت به 50% هزینه سفر با این روش نرسیدم، ولی همون هم جذابه. بعضی وقتا کسایی که سفر میرن حالا اطلاعات مثلا واضحی نمیذارن، یا وقتی شما تو سفر میری، من برخی از سفرام مثلا تو پیج اینستاگرام نمیذارم برای اینکه اشتباه برداشت میشه، فکر میکنم وای چه آدم مثلا لاکچریه و میره و پول زیادی داره و در سفرها خرج میکنه. من در گرونترین سفرام هم هیچ وقت هتل بالای $8 $10 نخوابیدم. حالا الانم تازه همون عددم زیاده. به طور مثال من یه آفریقایی رفتم که میتونستم خونمو کابینت کنم و همیشه خودم از این به هم ریختگی خونم ناراحتم، یا حتی خانواده ایراد میگیرم، یا خب خونت با این کاری کردی به هم ریخته است. ولی من سالهای سال فقط کسایی رو تو خونم دعوت کردم که وقتی بهشون میگم که خونه من کابینت نداره چون مثلا یه آفریقا رفتم، نه اینکه مثلا نکوهشم کنن، کلی هم خوشحال میشن و میگن ای چه دوست باحالی داریم. و فرصت همینه دیگه. من الان بالاخره به سنی رسیدم شاید مثلا 7-10 تا سفرهای اونجوری بتونم انجام بدم. یا وقتی که من روی کلیمانجارو وایسادم در یه سرمایی که خب تجهیزات کوهنوردی هم خیلی گرونه، یه روزی وایسادم روی قله کلیمانجارو، دیدم خدایا من در ماکسیموم اون چیزی که پول داشتم و در ماکسیموم اون چیزی که توان جسمی بودم، در یه سنی که دیگه بالاترش احتمالاً رو به خستگی بیشتری باشم، و ایستادم و خونه‌مو میتونم باز کابینت کنم، ولی دیگه کوه کلیمانجارو 6000 متر دیگه خیلی بعید بود. خودم قلبا خوشحالم که این کارو کردم. قانون 80-20 رو برامون ابوذر توضیح میدی؟ خب من یه قانونی برای مسافرت دارم، میگم 80 مطالعه 20 سفر. این قانون ماحصل ارتباط من با خیلی از دوستایی هست که توی سفر تبحر داشتن. فکر میکنم وقتی که شما میخوای بری مسافرت باید 80 مطالعه داشته باشی و اشراف پیدا بکنی به اون منطقه. تا زمانی که شما نتونی مثل که آدم لوکال به اون منطقه بری، از مسافرت اون چیزی که شایسته و بایست برداشت نخواهی کرد به عقیده من. خب اون 80% رو چجوری به دست میاری؟ روش‌های به دست آوردن اطلاعات، تحقیق قبل سفر چیه؟ خب بذار قبلش یه چیز دیگه بگم، چون خیلی ها اعتقاد دارن که وقتی که میخوان برن مسافرت باید برن و با حوادث به طور غیر مترقبه آشنا بشن و حوادث رو وقتی که میاد در موردش برداشت بکنن، در موردش تصمیم بگیرن. ولی واقعیت اینجوری نیست. مثلا دور کره زمین چند کیلومتره؟ 45000 کیلومتر. این 45000 کیلومتر فقط یک فاصله دایمنشن ابعادیه، نه اون چیزی که شما توش مسافرت میکنی. آیا این 45000 کیلومتر برای کسی که با 3 تا هواپیما دور کره زمین رو میچرخه یا با کسی که داره راه رو ذره ذره طی میکنه یکیه؟ ولی همینجوری در نظر بگیرین که اون کسی هم که داره راه رو تیکه تیکه میره در مورد محیط پیرامونش هم به اشراف بیشتری رسیده باشه. یعنی ممکنه که اون کسی که 45000 کیلومتر با مطالعه رفته بنزی کیلومترهای بسیار زیادی برداشت کرده باشه و این فرق اون کسی هست که با چشم بسته در حالی که کادر کمی داره، اشراف کمی به محیط داره برداشت میکنه. مسافرت با دانش، مسافرت با مطالعه بعد نگرش شما رو بزرگتر میکنه. مسافرت به کیلومترش نیست، به برداشت شما از محیطه. برداشت شما از محیط به اندازه دانش و جهانبینی شماست. پس قطعاً قبل از اینکه هر جا برین با دقت در مورد ساختاری که علاقه دارید توش سفر کنید مطالعه کنید. نکته هست بگی دوست داشته باشی واسه کسایی که دوست دارن سفر برن؟ حالا بیشتر مخاطب ما چون کمپر دغدغه‌شونه، فکر میکنن تا کمپر نداشته باشن نمیتونن سفر برن.
خب کمپر آرزوی واقعی خود منه، یعنی من در رویاهام، در پستای اینستاگرامم، در سیو اینستاگرامم اینقدر عکس کمپر هست باور نکردنی. ولی که تو سفر اگر منتظر پدیده‌ای باشیم اتفاق نمیفته. و حالا کمپر هم یه دونه از اوناست. سفر رو باید بری، منتظر کمپر نشی. من بهترین سفرهام سفرهایی بوده که باور نکردنی، من بهترین سفرهام سفرهایی بوده که دانشجویی بوده و تو اون زمان از گفتنش هم ابایی ندارم. مثلا کوله من از این تاناکورهای زاهدان بوده یا کفش من. بعد از اون دیدم خدایا من کوله دیوتر دارم، مثلا کفش اسکارپا دارم، ولی کارهای کمتری کردم در اون روزی که یه کوله دست دوم، یه بادگیر دست دوم و یه شلوار دست دوم داشتم. انگار یه رابطه معکوسی است بین این که منتظر میشی تجهیز بشه و تعداد سفرهایی که تو میری. منتظر اون رسیدن تجهیز نباشید، برید واقعا سفراتونو. اینجا رادیو کمپره.